در بیان کسی که سخنی گوید که حال او مناسب آن سخن و آن دعوی نباشد چنان که کفره ولن سألتهم من خلق السماوات والارض لیقولن الله خدمت بت سنگین کردن و جان و زر فدای او کردن چه مناسب باشد با جانی کی داند کی خالق سماوات و ارض و خلایق الهی است سمیعی بصیری حاضری مراقبی مستولی قیوری الى آخره. زاهدی را یک زنی بود بس غیور هم بود او را یک کنیزک همچو حور زان ز غیرت پاس شوهر داشتی با کنیزک خلوتش نگذاشتی مدتی زن شد مراقب هر دو را تا کشان فرصت نیفتد در خلا تا در آمد حکم و تقدیر اله عقل حارس خیره سر گشت و تباه حکم و تقدیرش چه آید بی وقوف عقل کی بود در قمر افتد خسوف بود در حمام آن زن ناگهان یادش آمد تشت و در خانه بودان با کنیزه گفت روحین مرغوار تشت سیمین را ز خانه ما بیار آن کنیزک زنده شد چون این شنید که به خواجه این زمان خواهد رسید خواجه در خانه است و خلوت این زمان پس دوان شد سوی خانه شادمان عشق شش ساله کنیزک را بودین که بیابد خواجه را خلوت چنین گشت پران جانب خانه شتافت خواجه را در خانه در خلوت بیافت هر دو عاشق را چنان شهوت رو بود که احتیاب تو یا در بستن نبود هر دو با هم در خزیدند از نشاط جان به جان پیوست آن دم ز اختلاط یاد آمد در زمان زن را که من چون فرستادم ورا سوی وطن پنبه در آتش نهادم من به خیش اندر افکندم قج نر را به میش گل فرو شست از سر و بی جان دوید در پی او رفت و چادر می کشید آن ز عشق جان دوید و این ز بیم عشق کو بیم کو فرقی عظیم سیر عارف هر دمی تا تخت شاه سیر زاهد هر مهی یک روز راه گرچه زاهد را بود روزی شگرف کی بود یک روز او خمسین و الف قدر هر روزی ز عمر مرد کار باشد از سال جهان 50,000 عقل ها زین سر بود بیرون در زهره وهم ار بدرد گو بدر ترس مویی نیست اندر پیش عشق جمله قربانند اندر کیش عشق عشق وصف ایزد است اما که خوف وصف بنده مبتلای فرج و جوف چون یحبون بخاندی در نبی با یحبوهم قرین در مطلبی پس محبت وصف حق دان عشق نیز خوف نبود وصف یزدان ای عزیز وصف حق کو وصف مشتی خاک کو وصف حادث کو وصف پاک کو شرح عشق ارمن بگویم بر دوام صد قیامت بگذرد وان ناتمام زان که تاریخ قیامت را حد است حد کجا آنجا که وصف ایزد است
عشق را پانصد پر است و هر پری، از فراز عرش تا ته دستری. زاهد بابترس می تازد به پا، عاشقان پرانتر از برق و هوا. کی رسند این خایفان در گرد عشق، کاسمان را فرش سازد درد عشق. جز مگر آید عنایت های زو، کس جهان و زین روش آزاد شو. از قش خود و از دش خود باز ره، که سوی شه یافت آن شهباز ره. این قش و دش هست جبر و اختیار، از ورای این دو آمد جذب یار. چون رسید آن زن به خانه در گشاد، بانگ در گوش ایشان در فتاد. آن کنیزک جست آشفته ز ساز، مرد برجست و در آمد در نماز. زن کنیزک را پژولیده بدید، در هم و آشفته و دنگ و مرید. شوی خود را دید قایم در نماز، در گمان افتاد زن زان احتزاز. شوی را برداشت دامن بی خطر، دید آلوده منی خسیه و ذکر. از ذکر باقی نطفه می چکید، ران و زانو گشت آلوده و پلید. بر سرش زد سیلی و گفت ای مهین، خسیه مرد نمازی باشد این؟ لایق ذکر و نماز است این ذکر؟ وین چونین ران و زهار پرغزر؟ نامه پر ظلم و فسق و کفر و کین، لایق از انصاف ده اندر یمین؟ گر بپرسی گبر را کین آسمان، آفریده کیست وین خلق و جهان؟ گوید و کین آفریده آن خداست، کافرینش بر خداییش گواست. کفر و فسق و استم بسیار او، هست لایق با چنین اقرار او. هست لایق با چنین اقرار راست، آن فضیحت ها و آن کردار کاست. فعل او کرده دروغ آن قول را، تا شد او لایق عذاب هول را. روز محشر هر نهان پیدا شود، هم ز خود هر مجرمی رسوا شود. دست و پا بدهد گواهی با بیان، بر فساد او به پیش مستعان. دست گوید من چنین دزدیدم، لب بگوید من چنین پرسیدم. پای گوید من شدستم تا منا، فرج گوید من بکردستم زنا. چشم گوید کردم غمزه حرام، گوش گوید چیدم سوء الکلام. پس دروغ آمد ز سر تا پای خیش، که دروغش کرد هم اعضای خیش. آنچنان که در نماز با فروق، از گواهی خشیه شد زرقش دروغ. پس چنان کن فعل کان خود بی زبان، باشدش حد گفتن و عین بیان. تا همه تن عضو عضوت ای پسر، گفته باشد اشهدن در نفع و ضر. رفتن بنده پی خواجه گواست، که منم محکوم و این مولای ماست. گر سیاه کردی تو نامه عمر خویش، توبه کن زانها که کردستی تو پیش. عمر اگر بگذشت بیخش این دم است، آب توبش ده اگر او بینم است. بیخ عمرت را بده آب حیات، تا درخت عمر گردد باب نبات. جمله ماضی ها از این نیکو شوند، زهر پارینه از این گردد چو قند.
سیئاتت را مبدل کرد حق تا همه طاعت شود آن ما سبق خواجه بر توبه نصوحی خوش به تن کوششی کن هم به جان و هم به تن شرح این توبه نصوح از من شنو بگروی دستی و لیک از نو گروه